دوستا و قمای گل سلام. شما تبالی توجه کردین که اگر شما یک انگروبا داشته باشین، یک انگروبا رات کی بچه من اسکول که است برای ساینس اکسپریمنتس که است استعمال نه دیگه او یک طرفش که است مثبت است، دیگه طرفش که است منفی است. دیگه اگر فرض مثال چرکی منی معاشره که است موتر سوچ منی نه که متمم گر تو منفی چیزار که است ختم کو، مثبت چیزار که است بگیر. دیگه شما که است مذاهب رم که است میگن مختلف مذاهب رم که است می تبلیغ رمونه که تو مثبت چیزای خور که است زیاد کو، منفی چیزای که است ختم کن. لیکن های شما که است سوچ کردین که امو چیزر که اگر شما میگیرین همین خود نمزی مگنیت یا انگروبار که است، اگر شما امور بگیرین بگر ما نگاتیو زیر ختم نه، یک طرفش نگاتیو دیگه یک طرفش که است پازیتیو. امور که تو کٹ کنی تو اون که تو نگاتیو زور ختم نکردی بلکه چیکار کردی، بلکه تو صرف سایزی مگنیت که است سایزی انگروبار که است ریزه کردی. اگر تو باز بگی ما یار که است نگاتیو زیر هم ختم کنم، ما که است صرف پازیتیو والا زیر میانم تو که کٹ کنی اون مزید که است تو ریزن. تو مطلب تو هر دفعه که تو کوشش منی که تو منفی حصے زور ختم کنی، صرف مثبت چی داشته باشی، تو منفی حصے زور ختم نمونی. تو صرف که است چیکار نه که سایزی چیزر چیکار منی، تو صرف که است سایز انگروبار ریزه منی و دویم که است تو یک انگروبار که است تو یال چندنا انگروبار که است جور کرده. خوی مثال که است ما چر میدیم مثال از منی است، یک انالوجی که است دیگه استعمال کرده. ما مثال از خاطر زبرشم که است دادم که شما که است میگن که یک زمان که است از مذاهبی که یک خدا که است پرستش میکرد که مطلب عالمگیر شده. اول نیش که است کونه ترین که است یهودیت است. تو مثلا که است یهودیت ما بازو یهودیت که است ما گفت مو عدالت اجتماعی را گپش میزنه، خدای واحد که است پرستش کنو، یعنی کارای بدر نکنو، یعنی کارای خوب را که است کنو. و مریم عادت کی از منی معاشره که است منفی ایسای معاشره که است ختم کنه، مثبت ایسای معاشره که است زیاد کنه، منی فردم که است میرکم. لیکن شما میگن که وقتی که حکومت یهودیا که است که تشکیل میشن دیگه او که است بله مردم از خود که است او ظلم منن یا حکومت چه ظلم جرم میشن و علمایش که اونجا بوده، علمایش که است قد از بادشاه که است یک جای که میشه او قد درو ظلم میشه که از دیل از او که است ما میگن که یک نوع مذهبی دیگه که است ما که اون وعده مونه که یار ای مذهبی که بود که عادت بریزی که منفی حصه انسان را که است منفی حصه معاشره را ختم کنه، مثبت حصهش تقویت کنه، ای خود زی که است قابل عمل نمانده دیگه. خود زی قدر که است منفی حصه زیاد شده که دیگه مو ضرورت یک انقلاب داره در دل زی که بالکل از دل زی یک نوع مذهب دیگه برو بدر کنه و او مذهب عیساییت است. شما میگن و هم که است می وادر داده بود خو شروعش که است مظلوم بود. ما تاریخ شما نمیگم، شما خودتون چه خبر هستین. لیکن وقتی که خود چی که است صاحب اقتدار میشه او تو اونی که واپس امو منفی حصهش علمایشی قد بادشاه که است جای که میشه چه ظلم هم شما خبر هستین دیگه. ضرورت از منی است اگر شما تفصیلش میخواین ما که است میتونم برش که است جور کنم ویدیو دیگه. علی یا عیسایت هم که است د مزورای که یهودیت رفته د مور رفته بس از دل زی که است اسلام ما قدزی وعده که یار مو که است ای نگاتیو حصه ای دو مذاهب که است تحریف شده نظر خبرو بدرشتن مو میخوای تحریفات از نار که است برو بدر کنی. مو مای عدالت اجتماعی میری، مو که است از منی معاشره منفی چیزاش ختم منی مثبت چی میری، مو که است از منی انسان ها منفی چیزاش ختم منی مثبت چی میری دیگه. تو منی که مو اسلام رم تو اون که مو تحریفاتی که د منی زدو مذاهب شده امو ترشته این که صاحب قدرت میشه اون مو ظلم میشه، عدالت اجتماعی هیچ وقت نمیشه. الان که هر سه مذاهب که ما گپ شدم چند هزار سال تاریخ دارن، سری قدرت ما مادن سری همیشه که است اینا بسیار زیاد طاقت بودن میتونستن که است که وعده هایی که اینا مردم کردن در نام زبان پروردگار که است اینا که است بله عملی کنه. لیکن مو میگن هیچ کدام از این مذاهب که است عملی نمیشه. بالکل مثال انگروبا ور میشه که من گفتم که انگروبا که است یک طرف مثبت داره یک طرف که است منفی داره و اگر تو بخوای منفی سیزور منتی کنی تو صرف که است چیکار نه که تعداد انگروبار زیاد من انگروبار ریزه کده تو مور تو منفی و مثبت که است قطش که است باقی ممنه دیگه این جمع که است بالکل مذاهب که است مثل امزو انگروبا کده و این که است صرف ده حد زی سه مذاهب نیست که است منی دیگه ادیان هم است و علاوه مثل که بودایا است. شما میگن که نه صرف متر که یهودیا ظلم منه دمزی دور از ما پیش چی مادر و ظلم که است منه
ایسایا ظلمونه می پیشیم و درامونه شما میگن دو ملک درامونه یک دیگه خود درا کشتره و مسلمانان میگن چقدر ظلمامونن همیال که است موجوده پیشیم خو میگن از الالکدوی مردما و حق و حقوقی که غصب منن از دیگه انسان ها را در نام زن یا در نام اقلیت ها یا در نام زبان در نام هر چیز دیگه شما خبرن در تفصیلات چی کست من نیه چرکی افتاوم کست درو تاوم پر ما درو لیت کست ویدیو درو ریکارد من خب ما تست طرفی اصل سر مطلب بون علاوه از اون نظام هایی که انسان ها جور کردن همه موتر هستند ما میگن مختلف نظام ها که آمدن پیش چی مس شما پیش نس دیر وش منن ایس دیر که وش منن هر چقدر که مختلف نظام هایی که انسان آوردن هر چقدر که وعده کردن که وش میگفت اوش یک نظام گفت دیگه یعنی سر جنگ کست هم در بنیاد از این نظام ها کست شدن شما تو منن که نظام یک نظام از بین مور دیگه نظام ما و دیگه نظام کست باوجود از او کست منی معاشره کست معاشره ترقی مونه تر انسانات ترقی مونه لیکن بدی کست ختم نمیشه مثبت چیز کست همیشه کست دمنی معاشره دمنی فرد کست همو ممنه همو تقسیم خوبی و بدی کست همو خوبی و بدی منی هر انسان کست ممنه خمتا ما یک کتا پیکچر کست برایشم دادم نینال کست ما مایم دلیولی فردی کسته و از او کسته که چرکی مقصد از ویدیو کسته برای دوست است شما میگن یاره سی مثلا تو گبی مذاهب رو میزنی گبی نظام ها رو میزنی خوال خو ما یک فرد استم پیش استم مشنو گوشنو فایده زی برای از ما چیز است مطلب عملی حصه کسته بنی زی برای از ما چیز است مسئله ترسته که ما متر گفتم که خوبی بدی کسته هی کسته حصه یک چیز است حصه یک فرد است خوبی بدی که است حصه یک معاشره است تو نمیتونی کسی رو جدا کنی امزو خاطر مذاهبی که ما مختلف نام‌ها را که آوردم یا مختلف نظام‌ها را که ما درو گپ زدم از اینا کده بهتر چیزا که است فهم که از دنیا داشتن از انسان داشتن از هستی داشتن اور کسته چینایا داشتن مثلا کسته شما چینایا را اونایی که در کلبی کراته که شما رفتین شما تو اونین یک دنه دایره دغول دایره کسته دو دنه حساب کنو که چیز مثالش بدم دیگه نال مثلا اگر ما قدیس تو بخوایم جور کنم یک طرف شکسته شما میگن یک طرف شی در آمس کده یک طرف شکسته دیگه یک طرف کسته بریک میشه و دیگه شما میگن یک انتر نشان است رنگ کنفور کسته انتر دایره دو نشان در یکش سفیده یک دنه شکسته سیاه گرد یک دیگه کسته انتر چکر خوردن خب ما یک زمان که ورزش مرافتی نشانه کسته وش میکردی در کلوای کنفور لیکن مطلب شی نمیفهمیدم پاستر که مطلب ما در میتریک ما دادم کم چوم کتابا که طرف خواندو شروع کردی بیلا معنی زور فهمیدم خوی کسته یان یانگ است در زبان چینایا کسته مطلب مقصد از این چیز است که چینایا کسته چند هزار سال پیش دزی نتیجه رسید که مطلب نام گفت تو نمیتونی منفی را ختم کنی یا تو نمیتونی صرف مثبت را کسته زیاد کنی بلکه منفی و مثبت کسته هم منی نیچر کسته یعنی هم منی فطرت هم منی معاشره هم منی انسان کسته वो हिस्सेज नास्ता तू नमेतनी कस्ते और ख़त्म कनी यानी नियांग कस्ते गुफ्तेज वज़ुनाम गुत अक़लमंद इंसान मु अस्ता अक़लमंद माशरा मु अस्ता कि मनी खूबी बदी कस्ते एक बैलेंस में रहूँ कस्ते एक बैलेंस आउट ने उन मु दायरा कस्ते निशानी एक बैलेंस अस्ता निशानी एक बराबरी अस्ता मनी जो तो हम एक तरफ स्याह एक तरफ कस्ते सफ़ीद स्याह एक दिख गिरद एक दिख अंतर पेच खोड़ دیگه اون گتوخ تو نمیتونی سیایی و سفیدی رو از یک دیش جدا کنی خوبی و بدی تو نمیتونی از یک دیش کسته تو جدا کنی تو صرف چکار میتونی تو نار کسته میتونی بیلنس کنی و این نه صرف یک فرد او زمان عقلمند میشه هوشیار میشه که او بتونی اردو فورسز کسته اردو قوتار کسته بیلنس کنه بلکه معاشره هم کسته او زمان کسته یک معاشره هوشیار است که بتونه خوبی بدیر کسته بیلنس کنه دجازی که بگیار ما بدیار ختم ونم ما کسته خوبیار زیاد نموم گرنه ما کسته بیلنس خب ما هی کسته مزید تفصیل بیولوژیم داره که مثلا در لیول برین هم داره اینال مثلا شما منی انسان کسته وش کردن که مغز انسان کسته از دو همیسفیر کسته جور شده این زیاده کسته شیبش که شما میگن یک طرف چپ یک طرف راست شکسته باز طرفی چپ شکسته قد طرف راست شکسته من یک دیگه خو یک علیده استرکچر داره که اردو کانکت منه حساب کنی علیده کانکشن داره ما بین اردوش لیکن اردوش بالکل علیده بعض اوقات کسته کار منن کانکشن منی خودون از نه کسته بالکل مضبوط حساب کنه که بالکل دو
مختلف انسان که دمانی یک مغز است یا حساب کنیم که دو مختلف نظام که دو مختلف نگاه که تو دنیا که توغمونی منی یک انسان است. خب ما تفصیلش که نمیگم، صرف ما که میخواستم برایشم اشاره کنم. ترکی گفتم افتاو که درو میخواد تاو برا ما تست که در اصل گپ که برسم نه دیگه موضوع خاطر ما که جمپ میزنم یک بلوک گواه تفصیلات دیگه بود ذهن که ما میخواستم قدشم شیر کنم، لیکن مور که باشه ان شاء الله در آینده. خب ما خلاصه کلام از ما این است که اصل ذهانت، اصل عقلمندی چیز است. اصل ذهانت، اصل عقلمندی اینی است که انسان که کوشش کنه که یار ما خوبیار که مطلب ما گپ خور بار که دوهراوم یا ریپیت نم، لیکن مقصد است که اهمیت زیر ما بگم که تو قبول کنی که تو منیست، تو خوبی هم است، منیست تو که بدی هم است. و دیگه فردی که تو قد میگن معاشره هم که است، منی معاشره هم خوبی داره هم که است بدی داره. باز او تر که تو چیکار منی تو واحد تیم تو میتونی قد خود د صلح بای تو قد دیگار که است د صلح بایری یا تو منی معاشره که است صلح بایری صرف یا منی خانیخ که است صلح بایری که تو که است ایر قبول کنی که هر فرد منیش خوبی بدی داره. خود انسان که است منی خوبی بدی داره. تو صرف که است منی خوبی بدیا که است تو برای یک بیلنس که است آوردنی منی معاشره هم که است. امزی خاطر که است یک تازه بحثی که د منی معاشره از مو که است شروع شده می از خاطری روز عاشورا بعد که است ما جمع بله فرد ما باید کلو گپ بزنیم چرکی گوش کردنی ولی یک فرد است و میخوای یار که ما وقت که ضایع منم گوش که منم ما گو چیز گو ویلیو باشه که نه که برای زمام که است برسه، لیکن ما جمع از خاطر زمیزنم که افتاو درو تام پر ما که است خاطر چی مختلفی تاریکی اشتم روشنایی که است چرکی کیمریز مو خبله روشنایی دیپند دیگه که تاریکیش بازی که است نمیگن دیگه ما از خاطر جمع میزنم که اون چی که است اشاره کنم شما میگن یک طرف که است مو میگی که است او مگه ما حق هستم، دیگه طرف که است مگه ما حق هستم، یک طرف که است قومی سوچ من، یک طرف که است مذهبی که است درو سوچ من یه تر حساب کنی که یک طرف شی جذبات را که است زیاتر ولی شی فوکس من مذهبی گروپ مو که است، یک طرف که است طرف عقل را که است درو سوچ نه حالات ور که است درو منیش که است توغمنه دیگه باید که است یار دو گروه که است باید ریالایز کنه، باید که است بفهمه که یار تو انسان که است منیش جذبه هم است، منیش که است عقل هم است. و انسان هم ما گفتم مغز انسان که است مثل از دو همیسفیر که است جور شده او که است منی معاشره هم که است میترسته تو نمیتونی بگیار مو که است یک زمان مولا از منی معاشره که است ختم کنی، معاشره زمو گلزار بشه تو بگیار اونایی که قوم پرست است اونار مو که است ختم کنی یا اونایی که سکولر نه مو ختم کنی معاشره زمو که است گلزار بشه نه یه اردو حصے مومنه هر چقدر که تو نار بخوای منتی کنی نگاتیو را مسلنگ رو باوری تو صرف یک معاشره ټوکړه ریزه ټوکړه منی ریزه مزید فرقه ها که است منیش میری ریزه گروه ها که است تو میری تو صرف تعداد گروه را زیاد منی، تو صرف تعداد فرقه را که است زیاد منی، تو که است صرف مردمان را منی مختلف ټوکړه تقسیم منی، تو که است معاشره مسئله حل منی، امو منفی امو مثبت یک جای مومنه، امو جذبه امو عقل بعضم که است د جای مومنه، امو قوم پرستی همو مذهب د جای مومنه. همین تر شما میگن که بعض اوقات امی مذهبی گروپ که است تقسیم میشه، بعض اوقات قومی گروپ که است تقسیم میشن از خاطر ازی که اونا اینی چیز را که است نظر انداز منه که یار مو که است مو اردو طرف است که است تو ضرورت داره، تو نمیتونی که است اینار که است تو چیکار کنی تو که است نمیتونی که است تو از بین ببریز بعد بگیار مو نیر که از بین برد از وقت که است مو پیش مو که است ترقی منی. امید دارم که مثلا ما پیغام خو که است رسنده باشم چرکی تیز مطلب ما مزید گواده شدم گفتم اونا ان شاء الله باشه ده آینده ویدیو که است بریزی ویدیو که است ما نتیجه گیری صرف این میرم که اگر تو میخوای منی از خود که است تو صلح بایری تو باید که است منفی و مثبت را اردو شیر که است بیلنس اوت کنی. مثلا تو بنی است تو قارم است منی است تو که است آرام هم است نه، مطلب یک طرف که است یک تو فول پرسکون، یک طرف زان است تو قار تو نمیتونی قار که است برای همیشه ختم کنی، نه تو قار است لیکن تو باید قار و سکون رو بنیش که است بیلنس بری. قار هورم تو باید که است یک ټیم که است برو بدر کنی، لیکن تو باید تر جای برو بدر نکنی که تو نقصان بده یا که مثلا او مردمایی که گرد و برد است اونا نقصان بده. او میتونه زن تو باشه، و میتونه شوی تو باشه، برار تو باشه، خوار تو باشه، دوست تو باشه، همسایه تو باشه،
دیگه تو و زموتر که انسان منیش خوشی و غم هم است تر نمیشه که هیچ انسان میشه که خوش بونه تو غم را که ختم نمیتنی همزو خاطر تو باید منیزی که بیلنس که تو بیری اردو جگه برای اردوش که تو جگه که تو داشته باشی منی هر انسان مثبت منفی خیالات است منی هر انسان که بدی بعض اوقات انسان که و خوبی تو ده هر رنگ تعریف بدی خوبی رو منی خچر مته کتام ری لای بدی خوبی مطلب یک بلوک چیزا که منیش مداوش ما خلیک چیزا بعض اوقات انسان منیش انصاف است بعض اوقات انسان که منیش ناانصافی هم است هر دو طرف مسئله دیگه بس است که تو باید یه که بنی بیلنس اوت که کدی تو که استثبات تو قد خود خود منی سکون میشه تو فهمید یار ما اردوش اکسپکت دارم اگر فرم سال گفتم د قارس پیش تو کار شد مطلب شی نیست که تو یک بد انسان هستی فرم سال تو یا فرم سال اگر گفتیم که در بعض اوقات انسان مهربان است بعض اوقات انسان نامهربان است دیگه تو این که باید تو بیلنس کنی و تر بیلنس کنی که تو نه صرف خود تو نقصان میرسونه دیگران که نقصان نرسونه و می تر منی معاشره هم که مذهبی جذبات است من انسان ها که دیگه قومی جذبات هم من انسان است دیگه تو باید تر کنی که اردوش رو قابو بگیری اگر قوم پرستی جذبات تو حد بال رفت معاشره که نقصان میده مذهبی جذبه یک لیول بال رفت و کسته نقصان میده دیگه تو باید کسته یه اردوش رو بیلنس بدی مذهبی جذبه هم داشته باشی قومی جذبه هم داشته باشی عقلم باشه جذبه هم کسته منش باشه لیکن اردوش رو تو باید یک لیول برش بیلنس برش بیلی که زو کسته برو و بدر نشنه که زو برو بدر شدو کسته نقصان ده میشه مذهبی شدت پسندی هم کسته نقصان ده میده قومی شدت پسندی قوم پرستی شدت پسندم کسته انسان کسته نقصان میده خب وقت مر کسته ضایع نمونم دوستا اگر سوال داشته باشین در سلسله یکو خیال داشته باشین یکو ایده داشته باشین یا یکو تجویز داشته باشین که از ما ضرور برسانین تشکر